دقت کن. پس هرچی تعداد الکترون های لایه والانس بیشتر باشه، این انرژی هم که من میدم هر چقدر مقدارش زیاد باشه، چون بین این الکترون ها تقسیم میشه، عملا نمیتونه الکترون ها رو آزاد بکنه از لایه والانس. از طرفی هرچی الکترون های لایه والانس کمتر باشه، با دادن انرژی به اتم، الکترون لایه والانس آزاد میشه. پس با توجه به این تعریف 3 دسته ماده شکل میگیره: 1 هادی ها، 2 عایق ها و 3 نیمه هادی ها. به به جانم، خوب گوش کن. 3 دسته ماده شکل گرفت. از تو ماده اومدیم تو اتم و رسیدیم به انواع ماده ها. 3 دسته ماده شکل گرفت. چند دسته؟ 3 دسته. 1 هادی ها، 2 نیمه هادی ها و 3 عایق ها. خوب گوش کن. با توجه به تعریفی که کردم، هادی ها رو لایه والانسشون، رو لایه ظرفیتشون معمولاً 1 یا 2 الکترون دارن. یعنی هرچی من اون انرژی سومه انرژی خارجیه بود، هرچی به این اتم میزنم، نهایتاً این انرژی بین 1 یا 2 تا دونه الکترون تقسیم میشه. بنابراین الکترون انرژی بسیار بالایی میگیره و خیلی سریع آزاد میشه از اتم. اوکی؟ پس اینجا میشه دارای 1 یا 2 الکترون در لایه ظرفیت. نیمه هادی ها، همین الان تکلیفش رو روشن کنم. نیمه هادی ها 4 تا الکترون دارن تو لایه ظرفیت. اوکی؟ نیمه هادی ها تو صفر مطلق، یعنی منفی 273 درجه. مرسی، متشکرم عزیزم. منفی 273 درجه. عایق کاملا تو دمای اتاق میتونن هادی باشن، ولی هدایتشون به اندازه هادی ها قوی نیست. یادت باشه. پس این میشه مال نیمه هادی ها و عایق ها بین 4 تا 8 الکترون. بین 4 تا 8 الکترون. خیلی جالبه ها. این میشه 3 دسته عالی قشنگ درجه 1 از ماده. بیا تو تصویر، خیلی باهات کار دارم. بیا رو پاورپوینت. من تا اینجا که توضیح دادم یه ریویو بکنم. اصطلاحاً یه توضیح رو پاورپوینت بدم، یه سری انیمیشن ببینی، کیف کنی، جیگرت حال بیاد و بریم سراغ مطالب بعدی. خب طبق تعریف بزرگوار گفتیم به کوچکترین ذره یک عنصر که هنوز خیلی جون داره این مطلبا، که هنوز خواص عنصر رو داره، میگیم اتم. به به. یعنی کوچکترین ذره اگه خواص عنصر رو نداشته باشه نمیگیم دیگه اتما. اوکی؟ خب اتما از ذرات کوچکتری به نام الکترون، پروتون و نوترون تشکیل شدن. به به. میخوام مطالب رو جمع‌بندی کنی تو ذهنت. پروتونا و نوترونا تکلیفشون روشنه. کجان؟ تو هسته اتم، تو مرکز اتم. الکترونا کجان؟ دارن برای خودشون میرقصن. کجا؟ تو یه سری مدار. این مدارها کجان؟ دور هسته. عملاً الکترونا دارن دور هسته و دور خودشون چیکار میکنن؟ میچرخن. اوکی؟ میبینی چقدر این انیمیشن جون داره، چقدر قشنگه. این زرده و سبزه و قهوه‌ای الکترونن، اون وسطی هم هسته است. میبینی دارن دور هسته اصطلاحاً میچرخن. میبینی؟ به به. یه مثال بزنم. مثلا ساختمان اتم کربن. تو هسته اتم کربن ما 6 تا پروتون داریم، بار مثبت. 6 تا نوترون داریم، بار خنثی. و 6 تا الکترون که دارن دور هسته میچرخن. میبینی الکترون ها عملا تو 2 تا مدار قرار گرفتن. یه مدار که نزدیکترین مدار به هسته است، 2 تا الکترون روشه. یه مدار که در واقع دورتره، یا دورترین مدار به هسته است، اصطلاحاً 4 تا الکترون روشه. میبینی این الان ساختار اتم کربونه. میبینی یه جمله جوندار اینجا نوشتم، رد میشم ازش مجددا بارها و بارها، 15 بار تکرار میکنم، نگران نباش. انقدر تکرار میکنم که یاد بگیری. اینجا گفتم الکترون ها با سرعت زیادی در مدار خود به دور هسته اتم گردش میکنن. چون سرعت الکترون ها زیاده، نیروی گریز از مرکز زیاده. اوکی؟ نهایتاً الکترون ها میل به ترک مدارشون دارن، میل به جدایش دارن. ولی جاذبه هسته، اون دختر پسره بود که گفتم، دیگه هیچ وقت این مطلب از ذهنت بیرون نمیره. این نیرو جاذبه، قربون خدا برم، نیروی جاذبه هسته عملاً جلوگیری میکنه از این موضوع. گرفتی داستانو؟ خیلی خوب. اگه یه دونه نیرو خارجی بیایم شیطنت کنیم، وارد بکنیم یه نیرو خارجی به این اتمه، عملاً چی میشه؟ میاد کمک نیرو گریز از مرکزه و باعث میشه الکترون از مدار خودش چی بشه؟ خارج بشه.
به به. یه انیمیشن هم اینجا دارم، کلیک کنم رام بشه ببینی خیلی قشنگه ها، قشنگ مشخصه ها، الکترون دارن دور هسته میچرخن. خیلی خوب. اما بریم سراغ توضیحات. نکاتی که گفتیم پروتون بسیار کوچیکه، قطرش هم 1/3 الکترونه، ولی جرمش 1840 برابر جرم الکترونه و این فوق العاده مهمه. چرا مهمه؟ چون اصلا از اینجا شروع میشه داستان. چون جرم زیادی داره، لذا جدا کردن پروتون از هسته اتم کار بسیار مشکلیه. تمام اینا توضیح دادم اوکی؟ منتها برای که ذهنت جمع‌بندی بشه، رو پاورم برات میخونم که کامل یادش بگیری. خب یه جمله جوندار اینجا هست، من از این عبور میکنم بعد برمیگردم. این ذرات در عبور یا انتقال انرژی الکتریکی نقشی ندارن. کدوما؟ پروتونا. چرا نقشی ندارن؟ چون اصلا جدا کردنشون بسیار بسیار سخته. الکترون‌ها را به آسانی میتوان حرکت داد. آنها ذراتی هستند که در انتقال انرژی الکتریکی نقش اساسی دارن. لذا وقتی قربونت برم صحبت از جریان الکتریکی میشه، صحبت از این میشه که یک مداری دارم، در اون مدار جریان الکتریکی اتفاق افتاده بدون که اون مدار درونش الکترون آزاد شده. این الکترون ها هستن که دارن حرکت میکنن. حرکت الکترون ها در داخل یه مدار برابر با ایجاد جریان الکتریکی تو اون مدار. یعنی اصل داستان همینه. لذا وقتی صحبت میکنیم که آقا یه مداری درش جریان اتفاق افتاد یا جریان در اون مدار جاری شد، یعنی بدون که آقا جان الکترون تو اون مدار داره حرکت میکنه. این الکترون ها کیان؟ همون الکترون آزادان. لذا پروتون ها به دلیل اینکه نمیتونن حرکت بکنن، جرم زیادی دارن، هیچ نقشی در ایجاد جریان الکتریکی ندارن. عملاً این بارای منفی ان که دارن جریان الکتریکی را ایجاد میکنن. همین اصل داستان این بود. اصل داستان این بود. اوکی؟ بیا تو تصویر. هر اتم در حالت عادی خنثی‌ست که صحبت کردیم دیگه، و با جداسازی الکترون ها از اتم های آن میتوان جریان الکتریکی ایجاد کرد. کامل اینا رو راجبش بحث کردم. یه سری نکته بگم. یک، مسیر حرکتی الکترون ها بهش میگن مدار یا لایه، راجبش صحبت کرده. اتم های تمام عناصر شناخته شده رو میتونن 7 تا لایه داشته باشن. میبینی؟ نوشتم اینجا هایلایت در واقع بنفش هم برات زدم که بدونی مهمه. بچا اینا تو امتحانتونم، اینا تقلب دارم بهتون میرسونم، تو امتحانی هم که مجموعه ماهر ازتون میگیره، برای اینکه بتونی سطح آمادگیت رو بدونی و انشالله هم توی مدرک گرفتن خیلی بهت کمک میکنه. اگه مدرک دوست داشته باشی، من که توصیه به مدرک گرایی به هیچ عنوان نکردم و نمیکنم. خود من فرهادی از بهترین دانشگاه رشته‌ام فارغ التحصیل شدم، با معدل بالای 18.4 جزء نخبه کشوری بودم، ولی مدرکم به هیچ دردم نخورد. به هیچ دردم. دقت کردی میخوام چی بهت بگم؟ و سهمیه بدون کنکور دانشگاه‌های خوب جزء 4 تا دانشگاه اول ایران، میتونستم دانشگاه خوب ایران تدریس در واقع تحصیل بکنم، داشتم، ولی ترک تحصیل کردم و کلاً زدم تو بازار و اومدم خودم رو رشد دادم و الان هستم خدمت شما. لله الحمد، لطف خدا الان که خدمت شما بالای چند هزار دانشپذیر دارم. لذا میخوام بهت بگم مدرک خیلی راهگشای کار تو نیست. اما یکی میگه آقای فرهادی من مدرک از مجموعه ماهر میخوام استخدام شم، از من مدرک میخوام، مدرک از سازمان فنی حرفه‌ای میخوام. خیر و برکت. برای که بتونی مدرک هم داشته باشی باید اصول و در واقع مفاهیم اولیه برق رو بهش آشنا باشی. وقتی میگیم الکترون چند تا لایه داره، میگیم از 1 تا 7 تا لایه. میدونی؟ باید بدونی. برای همین تاکید کردم با هایلایت بنفش برات آوردم. وگرنه از نظر من فرهادی اطلاعاتی ارزشمنده که پول تو جیبت کنه. اوکی؟ اگر اطلاعات پول تو جیبت نمیکنه باید رها کنی. چرا من اینا رو دارم بررسی میکنم؟ به 2 تا دلیل. 1، بیس برق رو بشناسی. 2، یه وقت بخوای مدرک بگیری به دردت بخوره. دقت کردی؟ پس این موضوع فوق العاده مهمه. بیا تو تصویر. الکترون‌های نزدیک به مدار هسته گفتیم به سختی آزاد میشن. چرا؟ چون نیروی مثبت نزدیک هسته بسیار زیاده. هرچی الکترون ها میان از هسته دورتر میشن، کامل برات آوردم که دیگه نقطه لاینحلی برات نباشه، عملا شدت این نیروی مثبت کمتر میشه. به لایه آخر هر اتم میگیم لایه والانس یا لایه ظرفیت. میبینی که میتونه از 1 تا 8 تا الکترون روش داشته باشه. به علت اینکه این جمله خیلی قشنگه، به علت اینکه الکترون های لایه والانس بیشتر از، خوب گوش کن، سایر الکترون ها از هسته دور هستند، راحت تر آزاد میشن. این بیس علمی برقه.
این جمله بیس علمی شجره‌نامه برق تو این جمله است. شجره‌نامه برق تو این جمله است. یعنی الکترون‌های لایه والانس میل به جدایش دارن بیشتر. چرا؟ چون از هسته دورترن. وقتی آزاد شدن ول میشن، رها میشن تو ماده. الکترونی که آزاد بشه وقتی بهش انرژی میدیم این انرژی رو با خودش حمل میکنه، شروع میکنه به حرکت کردن. وقتی حرکت میکنه الکترون آزاد تشکیل جریان میده، ایجاد جریان میکنه. هم بیس برق اینه، هیچ دیگه هم نداره. بیا تو تصویر. اگر در اتمی تعداد الکترون های لایه والانس کمتر باشد هر الکترون مقدار بیشتری انرژی دریافت میکنه و به راحتی از مدار خودش خارج میشه. اوکی؟ انرژی داده شده به لایه والانس بین الکترون های آن لایه تقسیم می شود. به خاطر همین بود که من گفتم اگر تعداد الکترون کمتری رو لایه والانس باشه عملاً الکترون راحت‌تر آزاد میشه چون انرژی بیشتری به الکترون میرسه. دقت کردی؟